خب سلام به همه دوستای عزیزم. چون توی ولاگ قبلی فارسی حرف زده بودم و خیلی دوست داشتین و گفتین که بیشتر توی ویدیوها فارسی حرف بزن، توی این ویدیو تصمیم گرفتم کلا به فارسی ضبطش کنم، چون اولا که دوستم همراهه، باز نمیخوام مجبورش کنم که انگلیسی حرف بزنه و معذب بشه، بعدش هم که خب خودتون استقبال کردین. واسه همین نظراتتون رو تو کامنت برام بنویسین که اگه میخواین ویدیوها ادامهش انگلیسی ضبط بشه راحت ترین ببینین، بیشتر دوست دارین یا اینکه فارسی. امروز الان خیلی صبح خیلی زوده، ساعت 7 صبحه و من معمولا این موقع هنوز از خونه بیرون نیومدم، بیدارم ولی از خونه بیرون نیومدم. ولی امروز واسه این که با دوستم تصمیم گرفتیم که یه دونه صبحونه خیلی هیجان انگیز ایرانی رو تست کنیم، زودتر اومدیم بیرون. حالا واسه این که ببینین اون صبحونه چیه وایسین منتظر بمونین تا بهتون بگم. الان اومدم دنبال دوستم و منتظرم که بیاد بریم این صبحونه ایرانی خوشمزه رو که خیلیاتون باز تو کامنت برام نوشته بودین که برو اینو تست کن و بهمون بگو که چجوریه. دارم میرم دیگه، همین. من بیشتر حرف نمیزنم، هنوز واقعا ویندوزم بالا نیومده. وایده قشنگم دیشب نتونسته بخوابه، یک خوابالوی بی‌اعصابه، نمیخواد تو تصویر باشه فعلا و کاری دستم بر نمیاد. دیگه داریم میریم دیگه، یکم ترافیکه، یکم استرس داریم که چون بعدش میخوایم زود برسیم سر کار، چون همکاریم ما هم دیگه. ولی دیگه داریم میریم ببینیم یه جای نزدیک انتخاب کردیم که بریم کنده بخوریم. آره خیلی ترافیک سنگینیه صبحها، واقعا اگر بخوای بری جایی تو تهران بیچاره میشی. تازه ما نزدیکترین جا رو به شرکت انتخاب کردیم. های یاستی بچه ها یاستی کله پاچه یکی از دیسکاستینگ ترین، یکی از خوشمزه ترین تردیشنال فود که نیست سیرابیه، سیرابی دل و روده گوسفنده براتون زیر نویسیدم. معده است، معده گوسفند. بیا مغز ندارید نشون بده. مغز اینجاست. بیا. این کلاش. وای یوتیوبی نه بابا کاری ندارم. این زبونه. این زبونه. اینم مغز. این خیلی خوشمزه است، خیلی هم چرب نیست. این چیه؟ روغن پاچه است. آها پاچه نه پاچه بود، خیلی گوشتش خوشمزه و لذیذه. آره. اون قسمتی که خیلی گوشت داره چیه؟ بناگوش؟ گوشت لخ. گوشت؟ لخ. بهش میگن گوشت لخ. بهش میگن گوشت لخ. لخ. آره. این بناگوش یه طرف صورت میشه. آره. 1 2 3 امتحان میکنیم. آره یاسی داشت یه بناگوشت، یه آبگوشت با بناگوشت و یه چیز دیگه هم بود. سومی چی بود؟ آقا رو هول کردیم. خلاصه داشت یه جوری سفارش میداد که آقا اینجوری بود که stop it you can eat it. ولی الان ما یه آبگوشت با مغز سفارش دادیم، یه دونه بناگوشت سفارش دادیم، 2 تا چای. نشون بده فضا رو. خیلی باحال بازی شیکیه. قرار بود بریم یه جایی که کثافت بباره. تابلو قیمتش هم اونجا میشیم بریم.
دارچین میریزم روش به خاطر اینکه نمیدونم ولی اینا مغزه، تیکه‌های مغزه توی آبگوشت. من خودم شخصا بدون دارچین رو ترجیح میدم. من تا حالا کله پاچه ای نیومده بودم و اولین بارم بود و انگار که خیلی احمقانه سفارش دادم، چون آقای خیلی شبیه احمقانه نگاه میکرد و اینجوری بودش که چی میخوای؟ زبون بسته، چی مد نظرته؟ نمیدونستم انقدر عجیبه و واقعا اولین بار که تو زندگیم کله پاچه ای میام و من اصلا کله پاچه دوست ندارم، ولی خب الان نمیدونستی دوست ندارم. واقعا کله پاچه حرمت داره. ولی خب شاید واقعا از امروز به بعد علاقه من شم، ولی خب شاید این دفعه یک مقدمه‌ای بشه برای اینکه دوست داشته باشم. ولی اصلا نتونیم از تو کلی قضیه جمع کنیم. ولی خیلی نذاشت اونجا وایسم فیلم بگیرم، خیلی حال نمی‌کرد که باشم اونجا. خب من بناگوش سفارش داده بودم. این بناگوشمه، کنارای صورت گوسفنده با نون تازه سنگک و نارنج، یک ترکیب بهشتی میشه و این قشنگه هم که آب مغز گرفته. چای جزء جدا نشدنیه. من اینو چجوری باید بخورم؟ خب نارنج رو به این شکل روش میچکونیم، بعد نمک میزنیم. البته واقعا هر کاری کنم با خوردن چشم کنار نمیام، یعنی هر چیزی بخورم چشم و مغز رو نمیخورم. چشم مغز خیلی خوبه. نه واقعا من فقط از چربی چشم دقیقا چشم گوسفنده. میدونستین کله پاچه سومین غذای چندشاور جهانه، یعنی مثلا چندشاورترین غذاییه که مردم جهان مثلا رای دارن بهش، که اولیش مثلا سالاد عنکبوت تو اندونزیه، دومیش نمیدونم چیه، ولی سومیش هم کله پاچه است. یعنی واقعا واسه مردم جهان جا نیفتاده که چجوری ایرانی‌ها کله گوسفند هر چی که درونش هست رو به عنوان صبحونه می‌خورن و کلی هم حال می‌کنن. این خیلی براشون عجیبه. ناراحت شدم واقعا سومیه. آره دقیقا سومیه، خیلی عجیب. چیزی که واسه خیلی ایرانی‌ها خیلی مهمه واسه خود من، مامانه که ایرانی چای خورد یکی چای تازه دم باشه. و نمیدونم چجوری هفته صبح چای تازه دم نیست. تو نظری نداری؟ در مورد چای تازه دم بلد نیستم. تو لیاقت چایی رو نداری؟ تو چون لیاقت چایی رو نداری؟ کسی به این اولین بارشو داره کله پاچه رو ساکت شد. خیلی جالبه بود. خیلی از کاپلا دارم واسه صبحانه، چون کله پاچه غذای سنگینه و معمولا صبحانه میخوریم. خیلی از کاپل ها الان دارن برای صبحانه میان اینجا و بعد اینکه صبحانه خوردن حالا جدا جدا میرن سر کار. با حالا کاپل من همسر بیرم، یعنی به عنوان دیت میان کله پاچه‌ای. من تا الان این کانسپت بر من گفت بود. کله پاچه دیت؟ اصلا دیگه به کله پاچه بگی دیت، به خود کله پاچه کانسپتش بر میخوره. چی دیت؟ دارچین رو همه چی من دوست دارم. خیلی من مزه دارچین رو دوست دارم. تو خود جمله قبلی نمیتونم قابل پخش نیست. دلیل نفرت من از کله پاچه به دوران کودکی برمیگرده. من بابام علاقه خیلی زیادی به کله پاچه خوردن داره و همونطور که حالا احتمالاً نمیدونی
کله پاچه یه غذایی که خیلی بوی بدی داره توی خونه، مخصوصا اگه درست شه و اصلا اصولا نباید تو خونه درست شه. بابای من همیشه تو خونه درست میکرد و بوش و از اون به بعدش دیگه من کلا متنفر شدم و الان اولین باری که تو زندگی کله پاچه میخورم. ولی غذای نسبتا کم هزینه‌ایه، به خاطر اینکه تو هزینه عمده‌ای که می‌کنی صرفا واسه اون کله‌ای که می‌خری و بقیه‌اش فقط پیازه. یعنی حالا یه هزینه‌ای من نمیدونم دقیقاً قیمتش چنده، تو کله رو می‌خری که خب شامل مغز میشه، بناگوش میشه، چشم میشه، زبون میشه و همه گزینه‌ها رو داره. خب یه سر بذار تو دهنه. نه اصلا نیست، چیز خوشمزه‌ایه. و در نهایت توی دیگ میذاری و با کلی پیاز، کلی که دارم بهتون میگم، از فکر میکنم 1-2 کیلو پیاز رو فقط میریزن توش، چون بوش رو میگیره و آروم آروم زیرش رو روشن میکنید برای خودش میپزه. کلا غذای نسبتا راحتیه واسه درست کردن، ولی ادویه‌اش باید دستتون باشه دیگه. آره و حین پخت یکم بوش شد اذیت کنه، اونم میگم تنها راهکارش پیاز ریختنه، هیچ کار دیگه نمیشه که. و برای همینم دارچین میریزن چون ادویه خوشبویه. اولین تجربه کله پاچه خوردن زندگیم به طرز عجیبی چسبید، با اینکه خیلی چیز فکر کنم سوسولانه‌ای خوردم، نه بناگوشو چی مثلا لاتی بخوای بیای بخوری چی باید بخوری؟ نه واقعا چشمو هیچ وقت فکر کنم نمیتونم. مغزو باز یه جوری میتونم کنار بیام ولی چشمو اصلا نمیتونم. و اینکه خوب بود. تو نظرتو بگو چجوری بود کله پاچه‌ش؟ دوست داشتم، اوکی بود کاملا. البته من زیاد میخورم خب ولی خوب بود. به نظرت خیلی سوسولانه نبود؟ فکر کنم نسبت به جاهای دیگه کله پاچه باید همچین سرامیک‌های سفید و چرب و کثیف داشته باشه. اینجا خیلی مغازه سوسولی، یعنی رستوران سوسولی بود اومدیم ولی خیلی چسبید. بعد رفتارشون هم خیلی من دوست نداشتم. میتونستن خوش اخلاق‌تر باشن. آره یه جوری بود. آقای خیلی مثلا دید من این احمقایی که تا الان کله پاچه نخوردن اومدن خیلی اصلا خوب برخورد نکرد. میتونست فرندلی تر باشه. ای اگه نخوردی اینو بهتون پیشنهاد. آره اصلا وایساده اینجوری من نگاه می‌کرد. تو بیخود می‌کنی وقتی کله پاچه نخوردی اومدی اینجا. دقیقاً نگاهش همچین چیزی میگفت. خیلی اکلاکه بود. چایشون هم کهنه‌دم بود، مزه سگ میداد. تو لیاقت چایی رو نداری. تو اگر لیاقت چایی داشتی که همونی که بهتون خیلی نشون نمیده رو شاهد هستی. اگه من قطع میکنم بس تمرکزش رو از رانندگی از دست نده.